ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. آخه این چه مصیبتیه ها. هر کجا که میرم دنبالم میاد. دست از سر من ور نمیداره. هی مامان بزرگ میکنه. خب مامان بزرگم هستی. من مامان بزرگ تو نیستم. آخرین باره که دارم بهت میگم. راشده بهش بگو تو اتاقش بمونه، اینقدر دنبال من نیاد. دختر تو حرفو یه بار نمیفهمی نه؟ چند بار بهت گفتم برو تو اتاقت بمون. مامان فشار خون داره، قلبش درد میکنه. اگه فردا روز چیزیش بشه ما به حسابت میرسیم، فهمیدی؟ حالا بهتره که راحتمون بذاری. بفرما. الانه که گوله برام اشک بریزه. دختر طوایفه، خوب بلده فیلم بازی کنه. خب برو دیگه، چرا اینجا وایسادی؟ برو دیگه. اینو ولش کنین. بگین که چی کار کنیم؟ چی کار میخوام بکنم؟ میخوام برای مقصود زن بگیرم. وای مادر، این چه حرف احمقانه‌ایه که شما میزنی؟ احمقانه است؟ تازه سر عقل اومدم. واضح بگین که چه فکری کردین؟ عصبانیت و قهر شاینا به جاست. هر چقدر که اون داد بزنه و فریاد بزنه هیچ فایده‌ای نداره. ولی چی؟ من میدونم که اون مقصودو واقعا دوست داره. چون دوستش داره تحمل نداره هیچ زنی کنار اون باشه. وقتی موضوع زن دومو بفهمه خودش حساب کار دستش میاد و منصرف میشه. ببینین کجاست دارم میگم. اگه منصرف نشد من اسممو عوض میکنم. مامان که اینو درست میگه. بازم ازدواج کنه؟ آره ازدواج. هم ازدواج میکنی هم نوه پسریمو میبینم. مگه تو فراموش کردی بابا پیره چی میگفت؟ راشده تو ببین من چه کارایی که نمی کنم. وای راشده، مرد هیچ وقت بد نمیشه. این زنان که مردا را خراب میکنن. این دفعه میخوام از یه خانواده فقیر دختر بگیرم که برام خدمتم بکنه. شاینا رو ببین، حتی یه بار سر منو ماساژ نداد. ماساژ که هیچی، حتی یه قرص برای سردردم هم نداد. باز چه معرکه‌ای راه انداختین خاله جان؟ این بار کدوم بدبختی هدفتونه؟ شما مگه 100 سال زنده میمونین که از الان واسه نوتون دنبال عروس هستین؟ حالا اگه این حرفو راشده میگفت میتونستم درک کنم. شما که الان بسه، تو نمیخواد فکر مردن من باشی، فهمیدی؟ میخوام یه عروسی بیارم که کمک حالم باشه، بهم خدمت کنه و برام نوه بیاره. الانم رفته بودیم خواستگاری برای مقصود. گفتین واسه مقصود؟ آره برای مقصود. بچم مقصود خیلی بدشانسه. تو ولش کردی، اونم دختر طائف رو ول کرد. نمیتونم بذارم که بچم تنها بمونه. میخوام واسه زن دوم بگیرم. و مقصود؟ من با مقصود حرف زدم، اونم قبول کرد. اگرم باهاش حرف نمیزدم بازم اون رو حرف نمیزد. اوضاع همینجوری شده دیگه. چه اوضاعی؟ راشده حالا هر حرفی رم که نمیتونیم بهت بگیم زنده داشت. در ضمن شما به داداش مقصودم هم ظلم کردین. اگه از اول به زور کنار خودت نگه نمیداشتیش و برای ازدواج دوم بهش اجازه میدادی، الان تو نسل بابام خونه یه طوائف نبود.
البته هنوزم خیلی دیر نشده. الان بهترین فرصت مامان جان، چون من و مامان این دفعه عقب نمی کشیم. بهتره که اینو بدونی. بریم مامان. شما به داداش مقصودم هم ظلم کردین. اگه از اول به زور کنار خودت نگهش نمی داشتی، الان تو خونه بابام خونه یه طوائف نبود. هنوزم خیلی دیر نشده. الان بهترین فرصت مامان جان، چون من و مامان این دفعه عقب نمی کشیم. उजड़े ना कोई रब्बा ऐसे बिछड़े. چی شده؟ چرا اینطوری غمگین وایسادی؟ از حرفای مامان بزرگ ناراحت شدی نه؟ میدونی که مامان بزرگ خیلی زود عصبانی میشه، ولی دلش خیلی پاکه. بالاخره مادر بزرگ واقعیته. من از حرفای مامان بزرگ ناراحت نشدم. پس چی؟ نکنه امین یا آزرا چیزی بهت گفتن؟ ببین چاندی، من از اولشم بهت گفتم بهشون محل نذار. اونا اخلاقشون همینه. من از دست کسی ناراحت نشدم. فقط همینطوری گریم گرفت. همینطوری یهویی. وقتی گریه میکنی قیافت خیلی غمگین میشه. اصلا هم بهت نمیاد. من چرا فکر میکنم شمام گریه کردین؟ من چرا گریه کنم؟ اصلا شما چند روز خیلی غمگین و ساکتین. خودم اون روز دیدم که داشتین اشکاتون رو پاک میکردین. همین الان گفتی آدم بعضی وقتا همینطوری گریه میکنه. هانی شما خیلی خوبی. من از وقتی که اومدم به این خونه بعد از اون ماجراها احساس میکنم به یه جای امن اومدم. اینجا حتی پرنده هم پر نمیزنه. حداقل من اینجا در امانم. دیگه از هیچی نمیترسم. فیاض خان بفرما، اینم امانت شما، با خودتون ببرینش، کار من تموم شد. تو بیا برو اونور ببینم. چه غلطی داری میکنی؟ ایشون دامادتونه، اومده همسرشو اون ببره. غلط کرده با تو. بابا قسم میخورم داره دروغ میگه. من این آدمو نمیشناسم. ببین مقصود، لازم نیست که تو مسئله زن و شوهر دخالت کنی. حالا مثل یه پدر خوب بهش دعا بده، دستشو تو دست این بده و مرخصش کن. همینو میخواستی نه؟ به دختر من دست نزن. چاندی هیچ جا نمیره. اینجا خونه پدرشه، شنیدی؟ اینجور بابا به درد هیچکی نمیخوره. من مادرشم، اومدم ببرمش، واسه همینم شوهرشو با خودم آوردم. بیا عزیزم. بهت گفتم دست از سر این بچه بردار. ولش کن. زندگی تو خونه باباشم برآورده شد. بیا حالا پیش مامانه. زمرد ولش کن. تو اومدی یه دختر عاقل و به سن قانونی رسیده رو به زور ببری؟ دخترت اینجا بمونه یا از اینجا بره من اصلا بهش علاقه‌ای ندارم. ولی الان مسئله آبروی خانواده‌مه اینجا. خونه من اومدی و تهدید میکنی؟ ما نجیب زاده هستیم، واسه همین با احترام بهت میگم از همونجا که اومدی برگرد. و اینو بدون که حتی دیگه فکر اومدن به اینجا رو نکن. بریم. چاندی دستتو بکش. مگه نشنیدی که چی گفت؟ حالا از اینجا برو. مامان باورم نمیشه که شما هیچی به اندازه خوشحالی پسرم مهم نیست. تو برام مهمی. مامان من با غمگین دیدنت اصلا خوشحال نبودم. و خب این تویی که میخوای با هانی زندگی کنی.
مامان اصلا نمیدونم چطوری باید ازتون تشکر بکنم. واسه تشکر اول از همه یکم به سر و وضعت برس پسر. معذرت، میرم الان به هانی هم خبر. نه سورپرایز نمیشه. آره اینم حرفیه. پس ما کی قراره بریم؟ شاید بعد عوض کردن لباست. مرسی مامان. عصری میریم پسرم. باشه. برو لباستو عوض کن. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. مامان داداش مقصود یه جوری بیخیاله انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. خب اون چی کار کنه؟ یه راه حل پیدا کنه. خب من چطوری بهتون ثابت کنم؟ من اون آدم رو نمیشناسم، باهاش عقد نکردم مامان بزرگ. ولی زندایی خیلی متعجبمون کرد. چه صحنه دراماتیکی بود اون لحظه. تو از کجا میدونی؟ تو که اونجا نبودی؟ منم کنار پنجره وایستاده بودم، یواشکی میدیدم. فضول. آره این کار همیشگی این دختره. اینقدر زندایی نکن، بس کن دیگه. به این فکر کن اگه مامانش بازم بیاد باید چی کار کنی؟ اینو دایی باید فکر کنه. دایی چه فکری بکنه؟ من خیلی خوب میدونم. مامانش جرأت نداره که در مقابل زنده‌دار شاینا وایسه. با شناختی که از مامان دارم حتما بازم میاد. همینجوری راحت نمیشینه. بیا بفرما مامان، بازم یه نمایش دیگه قراره به پا بشه، آماده باش. آی مقصود، آخه تو چی کار کردی؟ این چه بلایی بود که سر ما آوردی؟ حالا قراره خونمون اراذلم بیاد؟ بازم خدا رو شکر که زندایی شاینا اومد. تو ساکت. زندایی شاینا همش ورد زبونشه. با این زندایی شاینا غلام حلقه به گوشش شده. اونا آدمای خیلی قوی هن. درسته؟ منم تا جایی قدرت دارم، ولی به این معنا نیست که با هر آدم قدرتمندی خودم رو درگیر کنم. من خیلی اشتباه کردم اونجا بات رفتم، آبروی خودم رو بردم. اینجوری نگین آقا فیاض، عصبانی نشین، همه چی درست میشه. و دیگه اینکه چاندی امانت شماست. امانت؟ ببین خانم منو ببخش، مگه واسه من دختر کمه؟ آقا درست میگن، واسه ایشون دختر کم نیست برای بازی کردن تو فیلماشون. الان دخترها واسه بازی کردن تو فیلم سر و دست میشکنن. باشه تو ساکت باش، من به خاطر این به این حال رو رسیدم. لطفاً عصبانی نشین، ما یه راه حل پیدا میکنیم. ما که هنوز کاری نکردیم، فعلا که مسیر خیلی طولانی رو پیش رو داریم. بعدش من تو فیلمای شما آواز میخونم. نه آواز؟ چه آوازی؟ هیچ آوازی در کار نیست. برای من هنرمند کم نیست. اینجوری که نگین آقا فیاض، من امیدم به شماست. ببین زمرد، من پول هزینه کردن رو میدونم و دوباره پس گرفتنش هم میدونم. دخترت با آدمای خیلی قدرتمندی ارتباط داره، به خصوص با اون زن. به هر حال الان تو موقعیتی نیستم که با کسی دعوا را بندازم. پولمو که دوباره از تو میگیرم دیگه. این به خودت بستگی داره که کی و چه وقت پولمو بهم برمیگردونی. به خودت بستگی داره. مامان شاینا شما خیلی خوبین. که اینطور؟ فکر کنم کارت گیره. نه خیر، فقط یه هوی محبتم گل کرد. چرا دختر؟ بگو دلیلش چیه؟ چی شده امروز محبتت گل کرده؟ هیچی، همینطوری. تو اینجا اومدی چی کار؟ من اومدم که چندی بیا پیشمون بشین. نه نمیشینم.
فقط اومدم ازتون تشکر کنم. تشکر کردی؟ بهش بگو از اینجا بره. وایسا. برای تو سوء تفاهم پیش نیاد یه وقت. موضوع آبروی خانواده‌ام بود. واسه همین نجاتت دادم. وگرنه باباتون قد توانایی نداره که بخواد این خانواده رو حفظ کنه. مامان شاینا، از اینجا برو. آخه مامان شاینا، ساکت باش. بی خیالش. الان بگو چی داشتی میگفتی؟ چیز خاصی نبود. بیا ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام، چطوری؟ علیک سلام. حالت چطوره؟ هانی نمیای بغلم؟ سلام علیکم. علیک سلام. تو برو تو اتاقت. چی؟ برو تو اتاقت هانی. آره، وقتی خواستگاری باشه دخترها تو جمع نمیان. رسم و رسوم خراب میشه. من به دخترم فهموندم سن داداش. شما هم به پسرتون بفهمونید. واسه دختر من خواستگار کم نیست. یعنی غریبه ها رو به برادرزاده خودت داری ترجیح میدی؟ تا برادرزادم هست چرا غریبه؟ ناراحتی شما به جاست عمه. از تو ناراحت نیستم. تو چهره تو من داداش و بابای خودم رو میبینم. پس چرا این حرفا رو میزنین؟ هارون ساکت باش. من خودم حرف میزنم پسرم. من تو رو خوب میشناسم شاینا. حرفایی که به زبون میاری حرفایی که تو دلته. من همشو میدونم. میخوای دست پیش بگیری؟ میخوای من بهت التماس کنم؟ زانو بزنم به پات بیفتم چی کار کنم ها؟ مادرها برای بچه هاشون همه کار میکنن. حالا اگه من باز چیزی بگم میدونم که میخوای تیکه بندازی. فعلا میرم. ولی سعی کن خوب فکر کنی. پاشو. خوب گوش کنین. شیرینیتون رو هم با خودتون ببرین. فکر کن صدقه است بین فقیرا پخش کن. معذرت میخوام، من نمیدونستم اینجا وایسادین. عیبی نداره. چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ نه اصلا. پس چرا من فکر میکنم یه مشکلی هست؟ ولی من فکر میکنم که اینجا اومدنم همه رو دچار مشکل کرده. نه همچی چیزی نیست. مامان بزرگ و مامانم زبونشون یکم تنده ولی دلشون پاک. نگران نباش. تو چرا غذاتو درست نمیخوری؟ دارم میخورم. به این نمیگن خوردن، این بازی کردن با غذاه. ببخشید. خب غذامو خوردم. دیگه سیر شدم. میشه بگی چه مسئله اشتهاتو کور کرده؟ چه حرفیه که نمیتونی بگی؟ چیزی نیست مامان جون.
تو صورتت واضح نوشته شده، ولی من میخوام از دهن خودت بشنوم. شما واقعا به زنده‌ی شهناز جواب منفی دادی؟ آره. تو نباید خودتو اینقدر بیارزش کنی که طرف مقابلت بتونه راحت به دستت بیاره. من خودم پیش زنده شهناز رفتم، اون حتی به اینم احترام نذاشت. تو میدونی که من هیچی رو فراموش نمی کنم عزیزم. حالا بخور. اصلا لازم نیست خودتو هلاک کنی. من اونو خیلی خوب میشناسم. به این راحتی ها راضی نمیشه. اون خیلی زن مغروریه. من خودم باهاشون حرف میزنم. باز از تو فقط ناراحته. از من عصبانیه. منو اذیت میکنه. اول انتقامشو میگیره، بعد راضی میشه. پس الان چی کار میخواین بکنی؟ چی کار کنم؟ انقدر میرم تا بالاخره راضی شه. من نمیتونم بی احترامی بهتون رو تحمل کنم. دوری هانی هم نمیتونین تحمل کنی. برای من مهمتر از آبروتون هیچی نیست. پس عشق چی؟ من خودم با عمه حرف میزنم. باز حرف تکراری؟ پس چی کار کنم؟ صبر. نمیتونم. حالا به کی زنگ میزنی؟ به هانی. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. گوشیش خاموشه. اوه مامان تو هم با اون توصیه های عتیقت بیخیال. ولش کن، محض رضای خدا منو راحت بذار. با دختر مگه من چی گفتم؟ خب خودت بگو. تو دادگاه مگه بچه ها رو پس نمیگیرن؟ مامان اون بچه کوچیک و نابالغه که دادگاه اونو به مادرش میده. چاندی رو ببین، اون بزرگ و بالغه. مطمئن باش فوری میگه من میخوام با بابام زندگی کنم. آها. خدا رو شکر بالاخره فهمیدی. خب الان چی میشه؟ چیزی که واضحه، من نباید میونم و با فیاض خان خراب کنم. من این پولو از اون مقصود احمق میگیرم. دخترشم پیش خودش بمونه، فقط پول ما رو بده. ای بابا چت شده؟ الان اون پولش کجا بود؟ همه چی و زنش ازش گرفته. این مشکل ما نیست. ببین دختر، دیگه هر کاری میکنی با فکر و دقت انجام بده. مامانم هدفم فشار آوردن روی مقصوده، اونم که یه آدم بی‌طاقت و ترسوست. ولی اون زنش چی؟ اونو میخوای چی کار کنی؟ ببین مامان، این دفعه همه چی رو با فکر و دقت و با برنامه ریزی انجام میدیم. آخرین فرصته، باید به نتیجه برسه. و این کارای دادگاه و پرونده هم که هست، نه من حوصله اینا رو ندارم. باید با تهدید کارمون رو پیش ببریم. هانی رو صدا بزن. هانی خانم نمیتونه بیاد. 100 بار اینو به من گفتین. شما برو مهدا. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. هانی من به قولم عمل کردم. حالا نوبت توئه که بگی چی میخوای. هانی ازت سوال پرسیدم. جواب هیچ کدوم از سوالات پیش من نیست هارون. از تو انتظار همچین کاری یا نداشتم. بعضی سوالات هیچ وقت جواب درستی ندارن. باشه، اینو بگو که عمه چی میخواد. چرا نمیری از خودش بپرسی؟
باشه ازش میپرسم. اول تو بگو که تو چی میخوای؟ هرچی که مامان شاینا بخواد. انقدر فرمان بردار. فرمان بردار؟ شما هم که فرمان بردار مامانتونی. شما اینقدر غریبگی؟ لازم نکرده به حرفای من گیر بدی هارون. دختر من بدون رضایت من یه قدمم بر نمیداره هارون. بی خیال شین همه. به من بگین که شما چی میخواین. من هانیمو میخوام و تو رو که تنها برادر زادمی. خب بعدش این که میخوام جگرگوشم و عروس اون مامان سنگ دلت کنم عزیزم. بذار یه ذره اذیتش کنم. بله این حرفو به مامانت نمیگی یا؟ فهمیدی؟ معامله میکنی مقصود. بهای عقب کشیدنم. معامله؟ چقدر؟ منظورت از چقدر چیه؟ همونقدر که دخترت عزیزه. و اگه من بهاشو ندم چی؟ پس شکایت نکنی که بیرون خانواده نجیب زاده ها نمایش برپا میشه. همه دنیا خبر میشن نه؟ وقتی مسئول نمایش هم من باشم. اوه ای وای، تو فردا روز دخترتو باید عروس کنی. کی میخواد اونو بگیره؟ این مشکل تو نیست، فهمیدی؟ آره خب تو مشکل منو حل کن. باشه بذار ببینم چی کار میکنه. باشه درسته مقصود، ولی یادت باشه خیلی زمان نداری، وگرنه میام اونجا قشقرق به پا کردن. پس بهترین نیست که به جای جنگ و دعوا این مشکل رو با آرامش حل کنیم؟ ها؟ راه حل خوب همینه نه؟ مقصود بله. کی زنگ زده بود؟ زمرد زنگ زده بود. چی میگفت؟ هیچی، ازم پول میخواست. منم تصمیم گرفتم بهش پول بدم. پول از کجا میاری؟ تو که جیبت خالیه. مقصود از کجا میخوای پول بیاری؟ آخرین مغازه بابا مونده، اونو میذارم برای فروش. آخرین مغازه رو؟ پسر مگه تو عقلتو از دست دادی؟ ها؟ من نمیذارم اونو بفروشی. میخوای جلومو بگیری؟ آره مانع میشم، چون اون مغازه به اسم منه. من نمیذارم بفروشیش. این تصمیم آخر منه. حالیت شد پسر؟ یا حالیت کنم؟ مادر بسه. دیگه گوش نمیدم. راشده بهش بگو از اینجا بره، اعصاب منو خورد نکنه. محض رضای خدا، حداقل تو تلاش کن به مادر بفهمونی. چیو میخواد به من بفهمونه؟ اگه قمارباز و معتاد بودی با گریه میرفتم به همه میگفتم پسرم به خاطر اعتیادش همه چی از دست داد، اما تو به خاطر پوز دادن تمام زندگی رو به باد دادی. این آخرین داراییمونو نمیذارم از دست بدی. فهمیدی چی میگم؟ ببین مادر جان، مسئله آبروی منه. اگر اینقدر فکر آبروت بودی چرا خونه طوایف میرفتی؟ من که بهتون گفتم اشتباه کردم. خودت تاوان اشتباهتو بده، از من انتظاری نداشته باش. آره اگه میخوای منو بکشی و مغازه رو بگیری بکش، این کارو بکن. اما
شده؟ هارون چرا اینقدر زود رفت؟ قهر کرد رفت. قهر کرد؟ واسه چی؟ چیزی نیست. هانی؟ خب گفت بریم بیرون هوا بخوریم. خب تو چی گفتی؟ منم گفتم خوبیت نداره. اگه این کجاش بده آخه دختر؟ این که پیشنهاد خیلی خوبی بود. ببین ما دوتا قبل از اینکه مادر و دختر باشیم دوست هستیم و برادرزاده منم قابل اعتمادی عزیزم. تو بیا برو داخل، میخوام با شاینا حرف بزنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. راستش من شما چطور فکر کردین که من واسه اون زنی که پول میدم ها؟ عزیزم آخه من چقدر باید به توضیح بدم؟ من سالها قبل اونو ولش کردم. وقتی ولش کردین چرا رفتین گرفتینش؟ شاینا میدونم که اشتباه کردم، اما به خدا راه حل دیگه ای نداشتم. راه حلی نداشتی؟ واسه شما که همه ی راه ها باز شده دیگه مقصود. دخترت خونه نشسته و مامانت داره راحتی خودش رو تضمین میکنه. ای بابا به مادرم چی کار داری؟ مادرم حرف زیاد میزنه. ببین یه بار به من نگاه کن. دیگه علاقه ای ندارم. چی؟ تو چشام نگاه کن و بهم بگو چرا بی خودی دروغ میگی؟ دروغی ندارم بگم. اونقدر غمگینم که حتی آه هم نمیتونم بکشم. به خدا قسم میخورم همیشه عاشقت بودم. عشق نبود، خودخواهی بود. حالا هم به خاطر خودخواهیتون دارین دروغ میگی. شاینا دیگه بی‌انصافی نکن. تو هم عاشق من بودی و دوستم داشتی، ادعای فداکاری از خودگذشتگی داشتی. پس اونا چی بود؟ ولش کن. تو از کجا بدونی عشق چی آخه؟ تو فکر میکنی که من در حقت بی‌انصافی کردم؟ بی‌انصافی نه، بگین خیانت. خیانت. تو هر چی که بگی من قبول میکنم، اما فقط یه شرط دارم. بله؟ شرط؟ قبول میکنم. مثل همیشه وقتی زمانش برسه فراموش میکنی. نه، من برای هر تنبیهی آمادم. حرفاتون خیلی قشنگه، ولی من دیگه بهتون اعتماد ندارم. گوش کن، به هم فرصت بده. اصلا چاندی که میره خونه مادر رو با اونا زندگی میکنه. دختر تو هم ازدواج میکنه و میره خونه بخت. دیگه کی میمونه؟ فقط من و تو دوباره میشیم همدم و تکیهگاه هم دیگه. خواهش میکنم به من نگاه کن لطفاً. قبلا تو نگران بله من بودی، الان منتظر بله شاینایی. مشکل چیه؟ مامان شما با همه حرف بزنین، تاریخ نامزدی رو مشخص کنین. نامزدی؟ تو چرا اینقدر عجله داری؟ معلومه که عجله دارم، چون دیگه نمیتونه بگه که با هم بیرون نمیاد. مردم چی میگن؟ آها پس موضوع اینه. پسرم دخترای خوب همینو میگن. یعنی قبول کردین که اون خوبه؟ برای تو که خوبه نه؟ شما از خودتون حرف بزن. دختر خوبیه، واسه همین موضوع به اینجا رسید. و محض اطلاعات باید بگم که تو بعضی خانواده ها از دوره نامزدی تا ازدواج بازم دختر پسر همدیگر رو نمیبینن. چی؟ بله. من همچین چیزی قبول ندارم. شما فقط با عمه حرف بزن. چرا حرف بزنم باهاش؟ شاینا عادت داره خودش تصمیم بگیره. هر تصمیمی بگیره میگه.
من شما را ناراحت کردم بابا. معذرت میخوام. نه دخترم، اینطور نیست. شما لازم نیست از مامان بترسین. من به همه چی فکر کردم. ما میریم دادگاه مگه نه؟ اونجا میگم که میخوام با پدرم زندگی کنم. ببین دخترم، اینجور مسائل با دادگاه رفتن حل نمیشه. آبروریزی بزرگی میشه. اینجور مسائل باید توی 4 دیواری خونه خودمون حل بشه. این بهترین راهه. مگه مامان پول زیادی ازتون خواسته؟ این مشکل تو نیست. اصلا نگران نباش. مشکل منه بابا. من شما رو دوست دارم، ولی براتون دردسر شدم. بهش فکر نکن. فعلا که فقط واسه بله برون اومدی. بقیه آرزوامون ایشالا باشه برای مراسم عقد. پسرم میخواست انگشتر رو بندازه دست عروس. آره حتما. ولی ما هم جواب انگشتر رو با انگشتر میدیم. آره چرا که نه؟ مثلا هنوزم آرزوهاشون برآورده نشده. چطوره؟ خیلی زیباست. بیا پسرم. नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.